سلام بچه ها، امیدوارم روز خوبی داشته باشین. این تنها فیلم منه. من تازه این پیج رو زدم. بچه ها لطفا حمایت کنید. و اینجا رستوران کلاسیک کرافت، یعنی رستوران خرچنگه و میخوایم ببینیم با اسفنجی این همه روز تو اینجا چطوری به حال خودش سر میکنه و خوشحال میشه، اینقدر میخنده. اینجا رو میبینیم که اتاق آقای خرچنگه و از اینجا میشونه سرش، چون اینجا نیست، رفته بانک پولاشو باز کنه. اینجا هم همون قایقیه که اختاپوس پولش ازش. لطفا پول خود را پرداخت کنید. خب میریم برای اینجا هم دستشوییه. نمستنگه توالتش میریم دستشویی. نبین لطفا شرف نبین تو نبین نکن. رو بندیم میریم توی همون جای آشپزخونه. همیایم اینجا خواهیم با اسفنجی چطوری همیشه خودش رو سرگرم میکرد. این دوتا رو میزنیم میریم فریزر یا همون یخچال. اینجا هم این در رو با میکنیم و میریم توی چستر اول. میایم اینجا میریم داره همه مردم ها نگاه کنم. بیشرف داره دستی مردم نگاه کنم. خیلی بیشرفه و همین اینجا اینجا این شیشه رای بشنیم بریم اونجا تو آخر و اینجا بالا هم براتون بگیرم.